امروز میخوایم در مورد مسئله مهم قالیبافی، البته یکی از مسائل مهم قالیبافی با هم صحبت کنیم. دیگه وقتش رسیده بود که در مورد مسئله مهم پایین کشی در قالیبافی با شما صحبت کنم و مراحل مختلفش رو برای شما توضیح بدم. پایین کشی دیگه چیه؟ خب با ما همراه باشید تا ببینید که پایین کشی چه مرحله‌ای از قالیبافیه. سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم همگی شما در ایران و سراسر جهان خوب باشید و مشتاق و منتظر. دوستان عزیز، قالیبافی شوخی بردار نیست. برنامه‌ای هم که ما داریم ضبط می‌کنیم هیچ تعارفی نداره. باید انجامش بدیم تا جایی که امکانش هست. من هم در سفر هستم و اینجا یه گوشه‌ای رو برای خودم تعبیه کردم با اجازه صاحبخونه که بتونم به برنامه‌های خودم برسم. یادتونه من در مورد یکی از مزایای چله‌کشی دو طرفه صحبت کردم. این بود که وقتی که ما یه طرحی داریم که قد کاری که میخوایم ببافیم از قد دار قالیمون بیشتره و مجبوریم که یک کاری انجام بدیم تا بتونیم بافت خودمون رو ادامه بدیم. یکی از بهترین پیشنهادها و البته تنها راه چاره‌اش چله‌کشی دو طرف است و گفتیم که وقتی که ما به یه حدی از بافت رسیدیم که دیگه نمیتونیم به هر دلیلی دفه بزنیم یا اینکه ببافیم، اون رو پایین کشی میکنیم، بعد بافتمون رو ادامه میدیم. البته اینو هم به شما بگم که در بسیاری از مناطق عزیز ایرانمون به پایین کشی کاشف کردن گفته میشه و هر رو ما با اسم کاری نداریم، ما با این عمل پایین کشی کار داریم. در واقع چرخوندن این بافتی که داریم انجام میدیم روی دار رو بهش میگن پایین کشی و مراحلش هم خیلی مهمه. خب تا اینجا در مورد پایین کشی ما صحبت کردیم. لطفاً با ما همراه بشید تا مراحلش رو به طور عملی با هم ببینیم. بفرمایید. یکی از اولین کارهایی که باید قبل از هر کاری شما انجام بدین اینه که شما روی سر دار و زیر دارتون ابتدا و انتهای این چله‌کشی ها رو علامت بزنید که بعد از اینکه این پایین کشی انجام شد درست روی همون خط قرار بگیرن. پس ما در کنار این چله هامون در سر دار و زیر دار یه علامت گذاری میکنیم. و حتی خوبه که این قسمت پشت رو هم علامت بذاریم که کاملا بدونیم که ابتدا و انتهای کارمون از کجا بوده. مرحله بعدی این که با یه چسب کاغذی بیایم این قسمت بالا رو چسب بزنیم که تلاش کنیم که تا اونجایی که میشه ردیف این چله ها پس و پیش نشه. البته این چوب هاف رو میتونیم در بیاریم برای اینکه یادتون هست که من گفتم این نخ هاف رو از جاش در نیارید که این موقع الان به دردتون میخوره. چوب هاف رو میتونیم آرامی در بیاریم چون میدونیم که به هر حال این نخ هاف هست و کمکمون خواهد کرد. این نخ رو به هیچ وجه در نمیاریم. بعد با یه چسب کاغذی ترجیحاً میایم
اینجا رو نگه داره برامون. و قسمت پشت رو هم باهاش همین کار رو میکنیم. شاید الان برای این تعداد تار چله خیلی اهمیت نداشته باشه این کار، ولی شما فکر کنید که 400 تا تار زیر و رو داریم و بعد از اینکه پایین کشی رو انجام دادیم بخوایم اینها رو منظم کنیم، مسلماً وقت و انرژی زیادی از ما میگیره. برای این اندازه این دو تا چسبی که زدیم کفایت میکنه. بعد از علامت زدن سر دار و زیر دار و چسب زدن، نوبت به قطع کردن بعضی از اتصالات میشه. شما در قسمت شروع کارمون یادتون میاد که ما این قسمت زیر یه سری بندهایی بهش داشتیم که به زیر دار محکم میکردیم بعضی از تار چله ها رو در ابتدا و انتها، و بهتره که ما الان اون بندها رو بازش کنیم. مراقب باشیم که در این قسمت به تار اصلی چله هاتون آسیبی وارد نشه. و در نهایت باید بیایم با این آچار فرانسه یا هر آچاری که دارید تار چله ها رو شل کنید جهتی که شل میشه و معمولا این تعداد پیچ هایی که داده میشه رو میشمرن که در موقع برگشت دوباره بتونن یه حدودی دستشون باشه که چند دور پیچوندن و خیلی هم نمیذاریم که شل بشه که وا بره. خب در این قسمت هم این کار رو خواهیم کرد. یک مقدار شل شده ولی فکر میکنم که همه شما میدونید که هر لحظه بخواید از هر مسئله ریز و درشت خالی بافی سر در بیارید تو همین کانال میتونید پیدا کنید. به عنوان نمونه ما از چله‌کشی دو طرفه صحبت کردیم و گفتیم که یکی از مزایاش اینه که میتونیم باش پایین کشی انجام بدیم. اصلا شما شاید یادت رفته، اصلا شاید شما تازه کلمه چله‌کشی دو طرفه رو شنیدید. هیچ اشکالی نداره. لطفاً به این ویدئویی که اون بالا براتون میذارم توجه کنید و برید کاملا متوجه بشید که چله‌کشی دو طرفه چیه و تفاوتش با چله‌کشی‌های دیگه چیه و شاید که خوشتون اومد و بخواید تمرین کنید و بعد به ما بپیوندید و کمربند زیباتون رو ببافید. هر چه زودتر اقدام کنید موفق‌تر خواهید. ما با شما هستیم. خب الان ما میتونیم این چوب تسمه رو از اینجا در بیاریم که بتونیم راحت‌تر بچرخونیم، ولی باز عده‌ای معتقدن که این چوب تسمه باشه برای اینکه اون طرف کارمون صاف بشه. ببینم تلاشی بکنم که میتونم بچرخونم یا نه، بازم باید بیشتر شلش کنیم. با همین روش خیلی آروم تلاش میکنیم که اینو من بدون مقدار سعیم اینه که خیلی بازش نکنم، ولی خب باید به هر حال بتونه بچرخه.
اینجا یه مقدار چوب تصمیم از حد خودش خیلی بزرگتره، برای همین یه مقدار مقاومت میکنه. من میخوام جای اینو فعلا با این چوب عوض کنم، بعد دوباره سر جاش میذارم، ایرادی نداره. این چوب تصمیم رو من در آوردم چون مزاحمت ایجاد میکرد. حالا به راحتی ببینید میچرخه. خب نگاه کنید، باید فاصله این آخرین رجی که بافتیم خیلی به این زیر دار نزدیک نشه که بعداً مشکلات دیگه به وجود بیاره. الان به نظر میاد که کافی هستش و ما میتونیم بافتمون رو به راحتی ادامه بدیم. سپاس ویژه از دوستان عزیزی که تازه به ما پیوستن و با لایک کردن و سابسکرایب کردن و گذاشتن کامنت های با ارزششون ما رو تشویق میکنن. و سپاس ویژه از دوستان قدیممون که از ابتدا با ما همراه شدن و همچنان با ما هستن. مرسی از وجود گرم تک تک شما عزیزان. به امید روزی که ما بتونیم در سطح جهانی یه حرفی برای گفتن داشته باشیم و هنر ارزشمند ایران عزیزمون رو به جهانیان بیشتر و بیشتر معرفی کنیم. خب بیایم طبق گفته اساتید دوباره ما این چوب تسمه رو از همین جایی که در آوردیم بذاریم و نقش تعیین کننده‌ای که در صاف بودن کار داره رو بهش دوباره بدیم. نه از این نمیذاریم اینجا باشه بلند تا بریم اون طرف رو. خب ما انگار جا داره که یک کمی دیگه این رو به اندازه 2 بند انگشت از پایین فاصله داشته باشه کافیه. الان متوجه شدید که انگار ما اومدیم تقریبا دیگه سر خط، ما باز این همه میتونیم ببافیم. این هم از فواید چله‌کشی دو طرف است. خب ما رسیدیم اینجا، دوباره مراحلی که با هم طی کردیم رو انجام میدیم. سر دار درست جایی قرار بگیره که دو طرف علامت زده بودیم و دوباره با آچاری که داریم در جهت عکس این رو میپیچونیم. من دستم داشت برعکس انجام میداد. حالا خیلی هم نگران نباشید از این که تعداد اون پیچایی رو چرخوندیم یادتون رفته. مثل من آزمایش میکنیم و سفت شلیش رو تنظیم میکنیم. خیلی مهمه که شما دو طرفی که علامت زدید
سر جای خودش این نخای چله قرار بگیره، برای اینکه اون وقت دیگه ممکنه کارتون کج بشه، یا اگر این باز بشه از یه حدی دیگه، از این حدی که خودش داره دیگه کارتون صاف نمیشه، پهن میشه اصلا، یا اینکه اگر جمع‌تر بشه کارتون تنگ میشه، باریکتر میشه. باید همینطور این خط صاف رو ما ادامه بدیم. به نظر میاد که خوب شده. یک مقدار هم با آچار سفت میکنیم. الان این چوب تسمه هم سر جای خودش قرار گرفته. بعد از اینکه مطمئن شدیم از این کار، میتونیم که این چسب‌هایی رو که زدیم با آرامش بازش کنیم. و شما ببینید که الان چقدر صاف و تمیز قرار گرفتن. فقط یه تعدادی روی هم قرار گرفتن که میتونیم با ناخنا یا با یه سکه‌ای که صحبتش رو هم قبلا کردم به این شکل هم میتونید صافش کنید تا تاراپودها در کنار هم قرار بگیرن. این گویا احتیاج داره که بیشتر سفت بشه. خب این هم از نکته پایین کشی که قبلا صحبتش رو یک کوچولو کرده بودم و گفتم به موقعش برای شما میگم. و این کار در چله کشی دو طرفه کاربرد داره. وقتی که ما مقدار بافتی که قرار انجام بدیم بیشتر از طول دار قالیمونه و میخوایم بچرخونیم و این بافتمون رو ادامه بدیم. خب تا اینجای کار چطور بود؟ سخت که نبود؟ نه سخت نیست، اما دقت لازم رو مثل همیشه میطلبه. ممنونم از توجه همگی شما. بریم در ادامه. خب الان ما میایم همین چوب هافی که داشتیم رو دوباره سر جاش میذاریم از طریق همین نخی که گفتم قبلا فواید بودنش چیه. با خیال راحت به بافتمون ادامه میدیم. اینم از همه سر جای خودشون محکم هستن. و یه کار دیگه هم ما میتونیم بکنیم اینه که با سانتیمتری که داریم برای اینکه متوجه بشیم که کاملا تحت کنترلمونه و کجی وجود نداره، از ابتدای این بافتی که داریم اندازه میگیریم و متوجه میشیم که آیا این کارمون صاف هست یا نه. در مورد پشت هم همینطور. یه اندازه گیری ساده کارتون رو راحت میکنه. خب اینم از پایین کشی که امیدوارم کاملا متوجه شده باشید. من در ساده ترین حالت سعی کردم که براتون بگم که به چه شکله. هیچ ابهامی درش نیست. فقط نکته مهمش اینه که ما هر راهی که میتونیم متوجه باشیم که اگر چنانچه در قسمت بافتمون با ادامه بافتمون سرکجی هایی وجود داره، به اصطلاح پایین زدگی، بالا زدگی، هر چیزی که وجود داره اون رو سعی نکنیم که با کج قرار دادن این تار چله
به پشت منتقل کنیم، چون بعد از اینکه اونو پایین آوردیم بریدیم تمام شد متوجه میشیم که یه قسمت کارکجه و اون باید بره دوباره مرمت و تعمیر و حالا معلوم نیست چقدرش درست بشه یا نشه. اینم از این. خب به همین راحتی تونستیم ما دارمون رو پایین کشی کنیم و بریم که بقیه بافتمون رو انجام بدیم. برای دوستانی که تا این لحظه با ما همراه بودن یه سورپرایز قشنگ هم دارم، اینه که بدونن در جلسه بعد قراره که یه اتفاق قشنگتری هم بیفته. دوستانی که منتظرش بودن، تا جلسه بعد مراقب خودتون باشین.